محبوب ترین سازها بین کودکان کدام است؟ بدون شک به عنوان والدین قصد دارید بهترین گزینه‌ها را برای فرزندان خود پیدا کنید. اما به نظر شما آیا پیدا کردن مدرسه درجه 1 در یک منطقه عالی یا برنامه‌ریزی وعده‌های غذایی سالم در خانه همه چیز در مورد تنظیم نسل بعدی خانواده برای کسب موفقیت است؟ از موارد مهمی که برای کودکان لازم است، سرگرمی و مهارت می باشد. بسیاری از بچه‌ها می خواهند یاد بگیرند که چگونه یک ساز موسیقی بنوازند. مسئله‌ای که هنوز هم در ذهن بزرگسالان امروز از کودکی باقی مانده. یا بهترین فرصت برای شروع کی است؟ محبوب ترین سازها برای بازی بچه‌ها کدام هستند؟ ما می‌خواهیم به شما و بچه‌های خود کمک کنیم تا یک انتخاب آگاهانه داشته باشید. در ادامه به برخی از محبوب ترین سازها در بین کودکان اشاره خواهیم کرد. 1. پیانو و کیبورد. پیانو و کیبورد از محبوب ترین سازها برای بچه‌ها هستند. ساز پیانو تقریباً 300 سال با ما بوده. در این مدت تقریباً مشهورترین موسیقیدانان و آهنگسازان آن را نواختند. از باخ و بتهوون گرفته تا پسران و دختران شما. یادگیری نواختن پیانو بسیار مفید بوده، زیرا علاوه بر افزایش تمرکز و مهارت می‌تواند فرصت‌هایی چون اجرای زنده و آموزش به دیگران را نیز در آینده برای فرزندان شما ایجاد کند. البته تمامی سازها نکات زیادی برای یادگیری هستند و در جایگاه خود با ارزش و محبوب هستند، اما پیانو نگاهی پیچیده‌تر نسبت به موسیقی، شکیبایی و توانایی و تمرکز ارائه می‌دهد. 2. گیتار. یکی دیگر از محبوب ترین سازها در بین کودکان گیتار است. برای بسیاری از جوانان یادگیری نواختن گیتار می‌تواند زمینه مناسبی برای یادگیری سبک‌های مختلف باشد. تصاویر و فیلم‌های زیادی که از نواختن سریع گیتار به خصوص در سبک‌های راک، هوی متال و غیره پخش شده باعث شده از گیتار به عنوان یکی از سازهای جالب برای نوازندگان جوان به حساب بیاید. کودک شما ممکن است به گیتار کلاسیک، آکوستیک، باس یا الکتریک علاقه‌مند شود که در طی مدت یادگیری گیتار می توانند با تعداد زیادی از دیگر نوازندگان گیتار همراه شوند. مانند دیگر سازهای پرطرفدار برای بچه‌ها که در ادامه به آنها اشاره می کنیم. حمل گیتار هم آسان است و برای مبتدیان ارزان و در مراحل اول یادگیری خیلی سخت نیست. 3. ویولن. آیا چیزی بهتر از صدای سازهای ذهی می تواند ویولن در دست یک استاد ماهر باشد؟ البته با وجود اینکه فرزند شما ممکن است چند سال طول بکشد تا به یک استاد تبدیل شود، اما همچنان ویولن انتخابی شگفت انگیز برای بچه‌ها در هر سنی است. اما بهتر است بدانید یادگیری ساز ویولن تا قبل از شروع شدن دوران راهنمایی مدرسه گزینه مناسب تری است. شروع زود هنگام همیشه یک برنامه خوب است. یادگیری دروس موسیقی و درس‌های ویولن بهتر است زودتر از موعد انجام شود. این یک روش عالی برای زودتر هماهنگ شدن دست‌ها برای آرشه کشیدن و گرفتن نوت است، تا با تمرین کردن بتوانند بدون فکر کردن همزمان این دو را استفاده کنند. 4. یوکولیله. این سازی است که نواختن آن برای اغلب افراد لذت بخش و مفرح است. سازی است شبیه گیتار ولی خیلی کوچک. حتما این ساز را همراه با کودک و خانواده خود امتحان کنید. این ساز که احتمالاً خیلی ها آن را با گیتار اشتباه می‌گیرند، سازی کوچکتر با 4 عدد سیم نایلونی است.
این ساز به راحتی قابل حمل است و می توانید آهنگ‌های مورد علاقه خود را با نواختن آکورد یا ملودی بر روی این ساز بنوازید. به طور کل این سازی عالی برای یادگیری و حتی سرگرمی محسوب می شود. همچنین شما می توانید با هزینه نسبتاً کمی این ساز فوق‌العاده را تهیه کنید. ضمناً این ساز بیشتر برای کودکان در دوره ابتدایی پیشنهاد می شود. ترومپت و ساکسوفون. در کنار این گزینه‌های پرطرفدار، سازهایی مانند ساکسوفون هم وجود دارند که در بین بچه‌ها محبوب هستند. اگرچه این سازها ممکن است برای بعضی از خردسالان کمی سنگین باشد، اما در اندازه‌های مختلفی نیز عرضه می‌شوند که بر اساس گروه‌های سنی مختلف طراحی شده‌اند. یک ساکسوفون آلتو برای نوازندگان در حدود 7 یا 8 سال بسیار عالی عمل می‌کند، اما بعداً ممکن است با یک ساز تنور یا باریتون احساس راحت‌تر بیشتری انجام دهد. ترومپت واقعاً جزو ایدئال‌ترین سازهای برنجی است. مانند فلوت، هنرجویان نیز باید قدرت نگه داشتن ساز خود را برای مدت طولانی در موقعیت استاندارد داشته باشند. به طور کلی این ساز برای دانش آموزان دبیرستان و راهنمایی بیشتر توصیه می شود. این انتخاب‌ها برای بچه‌ها می توانند جالب باشند و در پیگیری آنها نسبت به گروه‌های موسیقی، ارکسترهای بادی و سبک‌های مختلف با این سازها کمک کند تا در نهایت ذهنیت فرزند شما در مورد سازی مانند ساکسوفون یا ترومپت به شروع خوبی برسد. درامز. آیا کودک شما دوست دارد صدا ایجاد کند و انرژی خود را تخلیه کند؟ درامز به هیچ وجه تکراری نیست و بسیار هم عالی می باشد. نواختن درامز راهی شگفت انگیز برای جوانان است تا بتوانند خود را مطرح کنند و از نظر فیزیکی، روحی و ذهنی سلامت خود را ارتقا دهند. برای اینکه یک درامر بزرگ باشید نیاز به هماهنگی عالی دارید، زیرا به احتمال زیاد از هر 4 اندام خود یعنی دستها و پاها در این روند استفاده خواهید کرد. این همچنین می تواند فعالیتی باشد که به ریتم یک استاد جوان کمک کند. درامز و سازهای کوبه‌ای دیگر اساساً در هر بخش از موسیقی مدرن مورد استفاده قرار می گیرند. بنابراین یادگیری این مهارت‌ها به یک فرد جوان امکان می دهد که بعداً بین چندین سبک انتخاب کند. فلوت ریکوردر. شاید شما بخواهید که بچه‌های شما با یک ساز کوچک قبل از شروع یادگیری پیانو یا درام کیت موسیقی را یاد بگیرند. این جایی است که چیزی به سادگی به نام ریکوردر می‌تواند برای این موضوع بی‌نقص باشد. این ساز ریشه در قرن‌ها پیش داشته و نمونه مدرن آن توسط میلیون‌ها کودک در برنامه‌های موسیقی در سراسر کشور استفاده می‌شود. اگر مطمئن نیستید که فرزند شما به درس موسیقی می رود، ریکوردر ساز ساده است که او را زیاد درگیری نخواهد کرد. بلز یا زایلوفون. یکی دیگر از محبوب ترین سازها در بین کودکان به خصوص هنگامی که فقط شروع به کار می کنند بلز است. برای کودکانی که کاملا آماده برای یادگیری ویولون یا پیانو یا سازهای دیگر نیستند، بلز یک ساز سرگرم کننده است که با آنها اجازه می دهد تا موسیقی را از طریق بازی و سرگرمی بیاموزند. این سازها برای آموزش مهارت‌های پایه‌ای موسیقی بسیار مناسب هستند و بیشتر اوقات برای آهنگ‌های ساده مانند شعرهای معد کودکی استفاده می‌شوند. این یک ساز آموزشی فوق‌العاده برای بچه‌ها در محدوده سنی 5 الی 3 سال است. اما این ساز در سطح‌های پیشرفته تری در سنین بزرگسالان برای کنسرت‌ها و ارکسترها هم استفاده می‌شود. این موارد از محبوب ترین سازها در بین کودکان است که می توانید از بین آنها انتخاب کنید و با یافتن آموزش‌های ایدئال کودک خود را به خوبی پرورش دهید. امیدواریم این ویدیو برای کودکان شما و اینکه محبوب ترین سازها در بین کودکان چیست و بهترین آنها برای انتخاب کدام است بتواند به شما کمک کند. خب دوستان، این بود محبوب ترین سازها در بین کودکان.
مرسی، متشکریم از اینکه ما رو تماشا کردین. لطف کنید ما رو سابسکرایب کنید، حتما اون زنگوله کنارش رو بزنید تا ویدیوهای بعدی براتون بیاد و بتونید ببینید و لطفا اگر پیشنهادی دارید حتما توی کامنت ها برامون بنویسید. بسیار بسیار متشکریم از اینکه بیننده و شنونده کانال خودتون هستید.